درود به همه، وقت بخیر. امروز 25 آبان ماه مصادف با 15 نوامبر 2024 بررسی بازارهای مالی ایران و جهانو داریم. مثل همیشه با تتر شروع میکنیم. همونجوری که میبینید تایم فریم روزانه ما توی مسیر صعودی بودیم. کف سقف استاتیک روند ما مشخصه. داخل همین کانال بودیم تا اینکه بعد از اتفاقات وارد یه حرکت کانال صعودی مضاعف به سمت حرکت مبلغ 85,000 تومان شدیم. به تایم فریم H4 میریم. یه کانال نزولی داشتیم اینجا، گفتیم با برخورد به کف کانال و MA 200 حرکت صعودی رو ادامه خواهد داد و حرکت صعودی شروع شد و این کانال شکسته شد و از اعتبار ساقط شد و همجوری که میبینی قیمت در حال رشده. ما شاخص دلار آمریکا همینجا بررسی میکنیم. شاخص دلار آمریکا کانال صعودی بودیم تا تو تایم فریم ماهیانه. داخل تایم فریم هفتگی به سقف این مستطیل شکل رسیدیم، این کانال مستطیلی شکل، و حتی از اینجا هم گذشته. باید ببینیم امروز تا آخر شب 18 ساعت دیگه که کندل بسته میشه آیا بالا این کندل بسته میشه. و اینجا مشخصه که با این صعودی که داشتیم تو تایم فریم دی یک روزانه روی دلار ایران هم تاثیر گذاشته، همونطور که بر ارزهای فیات دیگه هم تاثیر گذاشته، بر روی ریال ایران هم تاثیر گذاشته و این حرکت صعودی ادامه داره. همونطور که گفتم اینجا ما حدودا میتونیم بگیم سقف اون کانال مستطیلیه و حرکتش داره ادامه داده. داخل تایم فریم H4 خیلی مهمه که آیا بالاتر از این قله قبلی بسته میشه یا خیر. دلار طلای 18 ایار بررسی میکنیم. اینجا ما یک مسیری رو میبینیم. داخل کانال صعودی بودیم، چنین واکنش هایی به کانال داشتیم 1 2 3 و اینجا موقعیت 4 و اینجا میانه بود که واکنش ها رو به خوبی میبینیم و اینجا هم کف کانال استاتیک. خب این اصلاحی بوده که داشتیم توی طلا. فکر نمیکنم بیشتر از این طلا ریزش داشته باشه و اگرم ریزش داشته باشه بیشتر عامل خارجی طلای جهانی بستگی داره که اون چه واکنشی نشون بده. در حال حاضر 4,300,000 تومنه هر گرم طلا. بریم طلای جهانی. این طلای جهانی، کانال طلای جهانی توی کانال استاتیک با برخورد به سقف کانال و چنین کندل انگالفینگ تو تایم فریم ماهیانه که هنوز تا انتهای ماه زمان داریم، حجم نقدینگی از بازار طلا خارج شد
و طبق حدسی که زده بودیم که تا این خط آبی رنگ میاد، درست همین موقع اومد، چون که تو تایم فرم هفتگی ما ام آی 25 ما اینجا بود. اولین ام آی ما تو تایم فرم روزانه ام آی 3 ما اینجاست. من اینو ام آی 3 موینگ اوریج و گفتیم تا اینجا میاد و تا اینجا هم اومد و بعد از این داخل تایم فرم روزانه ما یک کندل همر داشتیم. این حرکت صعودی نمیشه تا زمانی که این کانال از اعتبارش از بین بره. باید این مسیر داشته باشیم، ممکنه به اینجا برخورد کنه و اصلاح کنه، دوباره باز بیاد پایین تر و یا اینجا برخورد کنه و باز بیاد پایین تر و یا اینجا. فعلا برای شرکت در خرید طلا توصیه نمیشه و بیشتر از حجم نقدینگی به سمت دلار و رمزارزها رفته. دامیننس شاخص دلار ما به این محدوده سقف مستطیلی شکل رسیدیم. ین ژاپن همجوری که میبینید ما تو محدوده روند صعودی هستیم. انتظار ما اینه که این بتونه خودشو به سمت سقف کانال برسونه. فرانک سوئیس هم همجوری که میبینید به ام آی ساعت برخورد کرده و تا سقف کانال هنوز راه داریم و میشه بگیم که تو تایم فرم هفتگی داریم بررسی میکنیم و بتونه به سقف این کانال نزولی برسه. جالبه که دلار کانادا از این محدودهای مستطیلی شکل خارج شد، از هر دو و یه رکورد جدیدی زده و 13 ساعت دیگه مشخص میشه که آیا این بالا قراره بمونه یا نه. در صورت اینکه این بالا رو تثبیت کنه ما حرکت ادامه داره صعودی رو خواهیم داشت. تا کجا؟ شاید مثل دفعات قبل چنین شادوهایی بزنه و باز برگرده به کانال مستطیلی شکل. یورو تو کانال نزولی هستیم. تایم فرم هفتگی به کف این کانال مستطیلی شکل رسیدیم، این محدوده مستطیلی، و احتمالاً بخواد اصلاح کنه و بعد از اصلاح شاید به ادامه روند نزولیش ادامه بده. پوند هم همچنین ما به کف کانال صعودی رسیدیم. ام آی
صدمان محدود یک کف کانال رو داره نشون میده. احتمالا اینجا اصلاح داشته باشیم و بعد از اصلاح دوباره حرکت نزولی به سمت کف این کانال مستطیل شکل و یا حتی پایین تر داشته باشیم. تا 13 ساعت دیگه این کانال صعودی ما احتمالا بی اعتبار بشه. ممکنم هست این روند برگرده و اینجا یه شادو باشه و تو تایم فریم بزرگتر که میایم میبینیم که طبق روند ماهیانه داره حرکت و به ادامه حرکت نزولیش ادامه میده و تا 13 ساعت دیگه مشخص خواهد شد روند به کدوم مسیر میره. دامیننس تتر برعکس شاخص دلار تو بازار کریپتو این هفته شاهد ریزش تتر بودیم. کانال صعودی ما که این محدوده بود شکسته شد و به سمت کف کانال حرکت میکنه بازار و احتمالا بعد از یک اصلاح شاهد ادامه ریزش باشیم. تو این صحنه هم که میبینید ما درست تو این روند به صورت حرکت شارپ ریزش داشته خیلی سریع و اینجا داره کف کانال نزولی داره مقاومت ایجاد میکنه که احتمالا بخواد به ریزشش ادامه بده. در صورتی که اینجا موفق بشه راحت تر به این کف کانال میرسیم. توتال کریپتوکارنسی به رکورد قبلی رسید 3 تریلیون دلار. داخل تایم فریم D1 همچین مسیری رو میبینیم و ممکنه که بعد از اصلاح به مسیر خودش ادامه بده. اما 61.80 618 احتمالا تا اینجا هم بخواد خودشو اصلاح کنه. توتال 2 که بازار رمز ارزها بدون بیت کوین هست اصلاحیه داشته و اینجا ما ممکنه که نقطه 100 اگه اینجا بذاریم احتمالا بازار توتال 2 ریزشش تا همینجا متوقف بشه و بیشتر از این ریزش نداشته باشیم و یه مسیر رنجی رو داشته باشیم. بیت کوین رو بررسی میکنیم. همجوری که میبینیم به سقف کانال برخورد کرد و اینجا متوقف شد. میشه بگیم که احتمالا تا محدوده 83,000 دلار عقب نشینی کنه بیت کوین به روند ریزشی داشته باشیم. هرچند برای این کار باید نقطه این محدوده ما رو 87,000 بشکنه، یعنی بیاد روند زیر MA 25.
و اینجا هم چیزی که میبینیم بیشتر روند نزولیه تا ببینیم این محدوده خط سبز رنگ چه نقشی رو ایفا میکنه. من اینو ببرم اینجا که تو تایم فریم H4 مشخص بشه محدوده 61 18 ماه 618 ماه ببخشید که اون محدوده MI5 است. دامیننس بیت کوین نمیشه بگیم که از محدوده صورتی رنگ خارج شده چون اینجا متوقف شده. و نگاه کنید زمانی که اینجا متوقف بشه به ریزش کنه میشه بگیم که بازار به سمت آلت کوین ها میره. ولی اینجا هم چیزی که به راحت میشه دید اینه که در صورت متوقف شدن بهتر به سمت رمزارزها بریم. تایم فریم دی رو بررسی میکنیم 15 ساعت تا پایان هفتگی 2 روز 16 ساعت باید صبر کنیم تا این کندل هم بسته بشه تا 2 روز دیگه ببینیم آیا میتونه خودشو بالای این کانال بنفش رنگ برسونه یا نه. تون کوین بعد از این اصلاح سعودی که داشت ما ریزشو داشتیم نقطه 3 رو در نظر میگیریم درست تا 382 38 ممیز 20 ریزش داشت به تو محدوده 61 618 متوقف شده. این اصلاحیه احتمالاً بعد از در صورتی که تو تایم فریم روزانه H4 باید منتظر باشیم تا قیمت بالای این دو میانگین قرار بگیره. در صورتی که از پایین شکسته بشه احتمالاً باز ریزش داریم. تایم فریم دی یک برمیگردیم هفتگی اگر این خیلی فاصله میشه صحبتی نداریم دیگه. پولکادو هم به محدوده مستطیلی شکل میشه بگیم برگشتیم ولی اینجا باید ببینیم که حجم نقدینگی اینجا چه مقدار وارد میشه و انتظار میشه بریم اگر بیشتر از این حجم کندل قبلی تایم فریم روزانه یعنی دیروز وارد بشه میگیم که میتونیم بگیم که حرکت افزایشی شروع بشه. نتونه از سقف کانال خارج بشه و توی این محدود هنوز در حال رنج زدنه. اوه این کانال نزولی بوده تا سقف کانال نزولی اصلاح کرده
و باید دید که اینجا امروز آیا کندل ما تا 15 ساعت دیگه آیا سبز میشه، حجم نقدینگی ما به نفع سعودی حرکت میکنه و جای قشنگی متوقف شده. تو تایم فریم H4 هم ببینیم که خریداران بیشتر وارد شدن، تو این محدوده خرید کردن. آوالانس تایم فریم هفتگی میان اینجا مثل بعد از این ریزش باید امروز ببینیم آیا سبز میشه، حجم خریداران بیشتر وارد میشن یا خیر. اتریوم به محدوده 618 رسیدیم. BNB خب ما این کانال مستطیلی رو با دقت بیشتری خب نگاه کنید، ما چنین حرکتی نگاه کنید، این سقف و این محدوده ها قرار میدیم. نگاه کنید تونسته بگذره و میتونیم بگیم که BNB برای خرید مناسبه. و آیا میتونیم چنین کانالی رسم کنیم؟ نگاه کنیم چنین کانالی به نظر من مفیده اگه این کانال رو داشته باشیم و برای BNB هم تو تایم فریم H4 باید بررسی کنیم برای خرید. موارد دیگه زیاد فرصت نداریم. کاردانو توالت مثلثی قرار گرفته بود. دوج کوین، خب دوج کوین تایم فریم D1 میریم، خیلی شدید به سمت بالا حرکت کرده. من ریسک نمیکنم برای خرید دوج کوین. این پتانسیل خیلی پتانسیل استفاده شده تا به این محدوده برسه. به بهتر میدونم یا وارد نشم یا تو نقاط پایین تر وارد بشم. TRX ترون ثابتی ندارم. سولانا برای ورود میشه هنوز ثبت کرد. شیبا ریزش خوبی داشته، تحت نظرش داشته باشید برای خرید. لینک از 618 پایین اومده ولی تحت نظرش داشته باشید امروز خرید بیشتر داره انجام میشه. سوی صحبتی ندارم، زیاد اطلاعی در موردش ندارم و XMR هم صحبتی ندارم.
تمام خرید و فروش با مسئولیت خودتونه. موفق و پیروز باشید.